دنیا حسینی متولد 28 بهمن ماه 1367 اهواز، بزرگشده تهران. دنیا تحصیلات خودش رو در مترجمی زبان انگلیسی تموم میکنه و همیشه روی فضای مجازی نظرش رو راجع به موضوعات مختلف از جمله قوانین جامعه یا سیاست‌های غلط حکومت مینوشته. اولین بار آبان ماه 1401 بود که دنیا رو بازداشت میکنن و مدت 22 روز در زندان اوین زندانی میشه. بعد در مداد ماه در حالی که با ماشین پدرش در حال رانندگی بوده تصادف میکنه و با اینکه مقصر نبوده به خاطر اینکه حجاب نداشته محکوم و جریمه میشه. در 21 مرداد ماه 1402 در یکی از محله‌های دروازه شمیران دنیا در حالی که توی یکی از شعبه‌های بیمه‌های رازی در حال پر کردن فرم خسارت ماشین بوده 3 تا موتوری مسلح میریزن